بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بعدد ما احاط به علمه. اللهم صل علی محمد و آل محمد. الهی انطقنی بالهدى و الهمنی التقوى. عید بود، زیارت آقا رفتیم، گفتگوهایی شد و از ایشون تقاضا کردیم که این عرایض بنده اگر خوب بود برای شما هم گفته بشه. حرف زیاده ولی حالا ببینید بلکه بدونیم بین 15 تا 20 دقیقه تمومش کنم. برای عید نوروز همه مملکت تقریبا بسیج میشن، از مرغ و گوشت و پرتقال و سیب و راهداری و اورژانس و حلال احمر و همه بسیج میشن که عید میاد. یکی دو ماه مشغولن. ما رمضان میاد، قد اقبل علیکم شهر الله. ما برای قرآن چقدر آمادگی داریم؟ من برای که پرت رشم از روش بخونم. بسم الله الرحمن الرحیم. خب اوصاف قرآن خیلیه، یک دقیقهش مال اوصاف قرآن بشه. معلمش خداست، علم القرآن، واسطه جبرئیل شدید القوا، محل فرود قلبک، ذکر للعالمین، انا له لحافظون، غیر ذی عوج، فأتوا بسورة الی آخر. این معرفی قرآن. جایگاه قرآن در جامعه ما چیه؟ این قرآن که خودش 2 مرتبه فرموده خذ الکتاب بقوة، جدی بگیریم قرآن را. هویت ما به قرآنه، چون تو قرآن 4 تا توبیخه، کمثل الحمار، کمثل الکلب، کالحجاره، کالانعام. اما یه توبیخ تو قرآن خیلی داغه، میگه پوک. و به کسانی که کتاب آسمانی رو اقامه نکنن لقب پوک داده خدا. یا اهل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا. کلمه اقامه راجع به 4 تا چیز تو قرآن اومده: اقیموا الدین، اقیموا الصلاة، اقیموا الوزن، ولو انهم اقاموا التوراة. زندگی مادی ما هم بنده به همین قرآنه. ولو انهم، اگر اینها اقاموا التوراة لاکلوا، اگر تورات را اقامه کنن لاکلوا. خب اگر اقامه قرآن شد لاکلوا لاکلوا لاکلوا، یعنی مادیات ما هم بنده به همینه. چون قرآن ذکره، نحن نزلنا الذکر و من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا. یه سری گیر و گورها هم شاید به خاطر این باشه که قرآن برای ما کتاب اصلی نیست. خدا به پیغمبر میگه اگر میخوای سخنرانی کنی باید رو قرآن صحبت کنی. آیش هم اینه: لتبین للناس ما نزل. تبین ما نزل. بله شعر و خواب و تحلیل سیاسی هم هست، اما اگر اونها بنده به قرآن باشه ارزش داره. یه وقت امام فرمود حفظ نظام از اوجب واجبات، حتی از نماز واجب تره. من جا خوردم. بعدم قرآن اشاره داره به این که حفظ نظام از نماز واجب تره. چون ای که پا خطبه های نماز جمعه پا شدن رفتن سراغ خرید، قرآن میگه اینا بی‌ادبن و اذا رأوا تجارة او لهوا انفضوا الیها، میگه و ترکوک. پیغمبر رو تنها گذاشتن، نمیگه ترکوها، باید بگه ترک الصلاة، ترک الخطبه. یعنی بدتر از رها کردن خطبه و بدتر از رها کردن نماز، رها کردن رهبر آسمانیه. ترکوک. به هر حال رفتم یه مسجدی دیدم مرگ بر آمریکا نمیگن، گفتم اینجا نمیگن، گفتن نگفت مسجد مقدسینه. عالمش عالم وارسته بود. گفتم من میخوام صحبت کنم نیم دقیقه. گفت بگو. گفتم قرآن 4 تا صفت گفته، تو مسجد شما 2 تاست. قرآن میگه اشداء علی الکفار رحما بینهم، بعد تراهم رکعا سجدا. شما رکعا هست، سجدا هست. اشداء علی الکفار تو مسجدتون نیست، رحما بینهم نیست. چرا نیست؟ فکر کن مقدسید. آقا گفت درسته دیگه. از اونجا یعنی اگر بخواستیم مردم به انقلاب دعوت کنیم، اگر از راه قرآن وارد چی میپذیرن. اگر همینطور صحبت کنیم میگن خب این نظر ایشونه، ما این نظر قبول نداریم. راجع به مرجعیت صحبت بود. خب مرجعیت بیشتر رو علم و تقوا صحبت میکنن. حق هم هست، تو قرآن هم هست و قبول و چشم. اما غیر از
اعلم و اتقا این آیه تو قرآن نیست؟ ترهبون به عدو الله اشد علی الکفار. اگر امام به شاپور بختیار نمیگفت من تو دهن این دولت بزنم، شاپور بختیار فرار میکرد. مقام معظم رهبری فرمود رئیس جمهور آمریکا، رئیس جمهور فرانسه، نخست وزیر، اینا جنایتکارن. غیر از اعلم و اتقا باید یک کسی هم یه تشری بزنه. هی اعلم و اتقا نگیم، اعلم رو چشم، اتقا رو چشم، اما این آیام هست. منبرها باید یه جوری بشه محور قرآن باشه. بله حدیث هم باید باشه، تاریخ هم باشه، هر چی باید باشه. سهم قرآن تو منبرها کمه. الان مارمزون جلوه یک ماست، ما توفیقی امسال و چند ساله که مارمزون و تابستون به هم سوار بشه. خیلی خوب. 12 میلیون بچه مدرسه‌ای داریم. چند سال پیش آقای بوشهری میگفت که ما 20,000 طالب کچلواری داریم که این دیپلمش گرفته، لومش هم تمام شده. اما معمم نیست که تو سیاسی عقیدتی امام جمعه، قاضی، نمیدونم منبر، نهاد رهبری تو دانشگاه روحانی نیست، ولی خب لومشو خونده، دیپلم هم داره. این پسر عمه و پسر خاله‌اشو میتونه جلسه های محلی درست کنه، انظر عشیرتک الاقربین را بیفته. هر 18 ساله میتونه 15 تا 13 ساله رو دعوت کنه. این آموزش قرآن یه مهارت 8 ساعته میشه بدید، 8 ساعت بیشتر کار نداره. شما اقوال مطالعه کن، اما رو منبر نباید اینا رو بگیم. منبر یه تفسیر روون بگیم، 2-3 برابر ترجمه. روخونی قرآن. ما ماه رمضان جلوه. عظمت رمضان به روزه نیست فقط، عظمت رمضان به قرآن. شهر رمضان نمیگه الذی کتب علیکم الصیام، میگه شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. این مسئله محوریت قرآن باید یه نهضت تفسیری بشه. تجوید راه افتاده، حفظ قرآن راه افتاده، الحمدلله. ما 2 تا علم داریم تو قرآن که این 2 تا علم با توبیخه. یعنی با توبیخ میگه چرا نمیری سراغ؟ یکی تفقه لولا نفره، آیه نفر، چرا نمیری لیتفقهوا؟ این تفقه با توبیخ الحمدلله حوزان بر اساس همین آیه راه افتاد، فعالا. یه آیه دیگه داریم اونم تدبره، میگه افلا یتدبرون القرآن. منتها تفقه یه توبیخ داره، لولا نفر لیتفقهوا، یه آیه تدبر 2 تا توبیخ توشه، افلا یتدبرون 2 مرتبه توبیخ دوم، ام علی قلوب اقفالها، 2 تا توبیخ برای تدبره. حدیثی از امام رضا هست که فرمود این که نماز واجب شد برای که قرآن از محجوریت بیاد بیرون. موعظه بخوایم بکنیم، آیات موعظه رو بگیم، فذکر بالقرآن من یخاف وعید. چرا جای دیگه بریم؟ در حوزه ها معاونت تهذیب هست برای اخلاق طلبا، معاونت آیات اخلاقی رو بگن. آیات اخلاقی رو اگر بگن هم تفسیره، هم تهذیبه، هم طلبه که اینو یاد گرفت میره تو محلشو میگه عید تابستون ماه رمضان محرم. یعنی ما اخلاقمون جداست از تفسیرمون. آیات تفسیر، سیاست هم میخوام بگیم، آیات سیاسی رو بگیم. چند صد آیه سیاسی داریم تو قرآن، همونا رو اگه بگیم مردم تشکر میکنن. ما مزه قرآن را نچشیدیم بعضیامون، و نه چشیدن بعضیاشون، و نه ما چشیدیم و نه ما تونستیم بچشونیم. به هر حال مسئله قرآن رو فکرم نکنید قرآن علم نیست. امام رضا فرمود من اراد العلم فلیثور القرآن، ثوره با 3 نقطه یعنی انقلاب. قرآن رو زیر رو کنید. دعوت شدیم 10 سال پیش برای دانشگاه تهران امام جماعت بشیم، همونجا که نماز جمعه هست، شنبه یک شنبه دوشنبه تو هفته. گفتم من به شرط میام که تفسیرم بگم. گفتن که اینجا صبح تا ظهر درسن، خستن اینها. گفتم که کم میگم. گفتم آقا من میتونم نیم دقیقه تفسیر بگم. نیم دقیقه تفسیر؟ بگو ببینم. ما گفتیم در قرآن چند بار گفته کلو بخورید. هر جا بگه کلو بغلش مأموریتیه. کلو انفقو، کلو انطعمو، کلو لا تصرفو، کلو واعملوا صالحا، کلو لا تطغوا. به زنبور اصل هم که میگه کلی میگه ثم مسلکی. تو هم که گل مکیدی باید اصل بسازی. یعنی کلو هست اما بخور نیست. کنار خوردن یه مسئولیتیه. و السلام علیکم و رحمت الله. ما خیلی خنده تشکر بود. نه این نقل دانشگاه رو اشتباه گرفتن با اینجا. تو دانشگاه گفتیم السلام علیکم. بله. عرض کنم با 2 جناب عالی که
به هر حال بعد گفتن خب اینجا چون 60,000 تا دانشجو داره، مهمترین دانشگاه کشوره، بعضی از اساتیدش استاد تمام پروفسورن، پس علمی بود. گفتم من قرائتی ام، طلبم، علمی میخواد به سراغ علما. گفت مثلا میخوای و بالوالدین احسانا رو بگی؟ نه که بچه نیستن که. من ناراحت شدم و گفتم به من گفتن علمی حرف بزن، من میخوام رو آبکی حرف بزنم. رو تخته نوشتم و بالوالدین احسانا. گفتم 20 نکته از این میکشم بیرون. این بایش بای الساقه. 2 تا نامه که سنجاق بکنن به نام پشتی میگن الساق، الحاق، پیوست. یعنی احسان پیوست به خودت باشه، یعنی خودت مادر ببر دکتر، نگو پول تاکسی تلفنی. و بالوالدین لقمه به یدیک، با دست خود لقمه لقمه دهن مادرت بذار، نگو برنج بپز بخور. این بالوالدین گفته، بالابوین نگفته، چون اب به رهبرم اب میگن، انا بریون ابوا حاضر ملت ابیکم ابراهیم. به عمو میگن، به پدرزن میگن، به معلم میگن. بالوالدین حساب والدین هم جدا. نگفته بالوالدین المؤمنین، بالوالدین احسانا بررن کان او فاتا. نگفته بالوالدین انفاقا، پدر مادر خیلی وقتا پول نمیخوان، محبت میخوان. 20 نکته تقریبا رو تخت سیاه تو دانشگاه نوشتم. گفتم آقایون بلد؟ گفتن والا به حضرت عباس بلد نبودیم تا حالا که. گفتم دیگه نگید آقای قرائتی اینجا دانشگاه است، اینا پروفسورن، علمی حرف بزن. باسوادترین ماها پلو ساده ترین کلمات قرآن حرف داریم. تو هن لباس لکم 50 تا نکته من گیرم اومده. تو سوره کوثر 82 تا نکته گیرم اومده. قرآن علمه. ما فکر کنیم علم چیز، از قرآن جز علم نمیدونیم. وقتی میگیم مشغول چیزی میگیم مباحث علمیه. میگیم حال قرآن، میگن نه قرآن نه. نمیگم اونها نباشه، میگم قرآن هم سهمش بدیم. ما رمضان وقت خودم ماشینا که هوا گرفته خاموش شده تو سرازیری حلش بدن. سرازیری قرآن ماه رمضانه. پیغمبر در احد فرمود کدوم یکی از شهدا بیشتر قرآن بلدن؟ من اول به جنازه او نماز بخونم. یعنی چه؟ چرا در قیامت به ما میگن بر اساس قرآن درجه بگید، اقرأ ورقع؟ قرآن رو باید بکشیم وسط. تاریخ میخوایم بگیم، از قرآن بگیم. بعد از حدیثات، نمیخوام فقط قرآن هم باشه. قرآن و اهل بیت از هم جدا نیست. بنده 40 سال تقریبا تو تلویزیونم یک شب جمعه تعطیل نشده. یه از الطاف استثنایی خدا بود. والله بالله اگر به هر کتابی تکیه می‌کردم سال اول دوم حرفام تموم شده بود. صبح نگاه به قرآن بکنی یه چیزی می‌فهمی، از چیز دیگه می‌فهمی. اصلا اگر حرف تازه نباشه خدا نمیگه تدبر کن. این که صاحب خونه به همه مهمونا میگه شاخه رو بتکونید، پیداست هر که بتکونه یه میوه گیرش میاد. وگرنه میگم خدایا چی به من میگی تدبر کن؟ ملا صدرا، فیض کاشانی، امام، بزرگان تکوندن میوه‌شو بردن، دیگه چیزی برای من نمونده. این که خدا به هر کسی میگه تدبر کن، یعنی هر کس شاخه رو تکون بده میوه گیرش میاد. امامان ما چیزی از قرآن میفهمن که ما نمیفهمیم، این حقه. فقیه از آیات الاحکام چیزی در میاره که ما نمیفهمیم، این حقه. اما معنیش اینه که ما از اول باید برگردیم خاک باغچه رو عوض کنیم. ما که طلبه بودیم به ما گفتن ضرب زیدون امرن، خب بگو ضرب الله مثلا. حالا چرا از ضربه شروع کردی؟ بگو رحم الله عبدا. از رحم خدا شروع کردی، چرا کتککاری شروع کردی؟ میگن کسی طلبه شد فرار کرد، گفت جا بزنه. اول میگن ضربه، یه مرد غایب زد، ضربه جفتی زدن، یه خانم هم پیدا شد ضربت، دوتا شدن ضربتا، بزن. اما این مسئله ها هر چی میخوایم بگیم اول نگاه به قرآن کنیم. بنده حدود 5000 ساعت تو تلویزیون صحبت کردم، الان اگر اینجا سکته کنم 5000 تا سخنرانی ذخیره دارم. الان قرآن در بین ما روکیف عروس و بالا سر مسافر و بکه یا الله و استخاره و نمیدونم از این برخوردهای ایطوری بکنید. کاشکاریاش هم که دم پشبون کاشکاری میکنن با خط کوفی که ما نمیفهمیم. یه مقدار باید قرآن، به خصوص اونها که قرائتشون خوبه، صوت خوب دارن، قرآن جاذبه داره. آقا قرآن جاذبه داره. هر چی میخوام بگیم قرآن جاذبه داره. من شرمنده هستم وقت آقا رو گرفتم، وقت شما رو گرفتم دیگه. حالا مهم بود، همین دلیل بر اهمیته که اینقدر قرآن میارزید که آقا درس فقهشون تعطیل کنن. طیب الله انفاسکم. نه همینجا بشه. بسم الله الرحمن الرحیم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين سيما بقية الله في الأراضين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. بیانات جناب آقای قرائتی کاملا متین و بجا و پرمغز و برای همه ما لازم بود. اونچه که ایشون در اهمیت درس قرآن و تدبر در قرآن بیان کردن جزو حرفهای لازم و ضروری امروز جامعه ماست. این البته یه درد قدیمی است. اون زمان طلبگی ماها سالها پیش همین احساس رو کم و بیش انسان میکرد. البته اون وقت یه آدم با همتی مثل آقای قرائتی نداشتیم. این یکی از دردهای ماست. خب الحمدلله امروز تا حدودی درس‌های قرآن وجود داره. ایشون هم انصافاً با جدیت دنبال این قضیه هستند که مثل مسئله نماز، مثل مسئله زکات که ایشون دنبال کردن و موفق شدن، انشالله در قضیه تفسیر قرآن هم با تلاشی که ایشون دارن، با جد و جهدی که دارن، با ابتکاری که در ایشون هست و موهبت هایی که خدای متعال با آقای قرائتی داده که جزو مواهب خاص بعضی از اینها، انشاءالله ایشون در این زمینه هم موفق باشن. امروز استفاده کردیم و خیلی ممنونیم و تلاش کنید دوستان که روی این مسئله فکر کنید و انشاءالله تصمیم بگیرید و عمل بکنید.